به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام به دوستان عزیزم. من محمد جواد سماواتی هستم. امروز اومدم به یکی دیگه از جاهای بسیار زیبای اصفهان، یعنی عمارت عالی قاپو. خب من اول ویدیو براتون حدود 20 ثانیه از نمای کلی ویدیو، جاهایی که قرار ببینیم با هم رو میذارم ببینید که قرار چیا رو ببینیم، که اگر دوست داشتید ادامهش بدید، اگرم که نه که هیچ. خب این نمای ورودی عمارت عالی قاپو هستش که این نمای بسیار زیبا داره، بسیار زیبا با کاشیکاری های خیلی زیبا و فوق العاده. روزی هم که من رفتم هوا تقریبا هوای مناسبی بود، توی فصل پاییز بود. خب این هم قیمت ورودی مجموعه هستش که 30,000 تومان بود و من پرداخت کردم و دارم وارد مجموعه میشم. بسیار معماری زیبایی داره عمارت عالی قاپو و اگر که بخوام در مورد تاریخچه عمارت عالی قاپو براتون بگم، پیشینه این عمارت به سالهای 973 تا 977 خورشیدی برمیگرده، زمانی که شاه عباس اول پایتخت رو تصمیم گرفت از قزوین به اصفهان منتقل بکنه. این چیزی که این عمارت عالی قاپو رو در زمره با شکوه ترین عمارت‌های تاریخی قرار میده، آثار مینیاتوری و گچبری های زیبای این عمارت. ولی جالبه بدونید که یکی از شگفتی های معماری این عمارت شمار متفاوت طبقاتش از جهات مختلف ساختمونه. یعنی از روبرو که تماشا میکنید یک کاخ 2 طبقه رو میبینید و از پشت کاخ ساختمانی 5 طبقه رو میبینید و از طرفین نیز بنای 3 طبقه رو میبینید. اما در کل با احتساب طبقه همکف میتونیم بگیم که عمارت عالی قاپو عمارتی 6 طبقه است که تالار موسیقی و ایوان آن زیباترین بخش‌های عمارت هستند و این سنگینی این ساختمان رو ایوان بزرگ عمارت که با 18 تا ستون بزرگ داره حمل میکنه و در دوران جلال و شکوهش جایگاهی بوده که شاهان و مهمانانشون از آنجا به تماشای مسابقاتی مثل چوگان، اسب‌سواری و همچنین رژه‌های نظامی قشون مختلف می نشستن. اینجا هم عکسای مختلف و قدیم عمارت عالی قاپو رو می‌بینیم که خیلی جالبه که در طول زمان چه تغییراتی رو انجام داده این مجموعه. و از اینجا هم بیریم به سمت پله ها و طبقات بالاش و توی طبقه همکف هم یه کافی شاپ خیلی باحال و قشنگ داره، فضای سرسبز و قشنگی داره. در مورد فصل مناسب برای سفر به عمارت عالی قاپو بهتر بگم که اگر که میخواین تجربه سفر به اصفهان و بازدید از عمارت عالی قاپو رو به یه اتفاق خوب و قشنگتر تبدیل کنین، بهتره که دوره خوش آب و هوایی رو برای این سفر در نظر بگیرید. فصلهای زمستان شاید قیمت‌ها مناسب‌تر و به صرفه تر باشه، اما زیبایی این عمارت توی فصل پاییز و بهار بسیار تماشاییه، به خصوص توی فصل بهار که هم طبیعت زیباست و با تاریخ دست به دست هم میدن و یک نمای زیبا رو برای شما جلوه‌گر میشن. خب اینجا من رسیدم به ایوانک مجموعه که جایی بوده که شاهان گفتم می نشستن و مسابقات اسب‌سواری و چوگان و رژه نظامی ها رو تماشا می کردن. این ایوانک 18 تا ستون داره، ستون بزرگ که می بینیم بسیار زیباست، گچبری های بسیار زیبایی داره که واقعا جایی که واقعا ارزش دیدن داره و هر ایرانی به نظرم باید حتما این مکان رو از نزدیک ببینه. و عمارت عالی قاپو توی ضلع غربی میدان نقش‌جهان قرار داره، دقیقاً روبروش اون سمت میشه مسجد شیخ لطف‌الله که مسجد شیخ لطف‌الله هم یکی از جاهای بسیار دیدنی و زیبای میدان نقش‌جهان است. و توی ضلع شمالی میدان نقش‌جهان هم
بازار قدیم اصفهان قرار داره که اونم یه ویدیو داره، ویدیوشو گرفتم براتون میذارم بالای ویدیو، میتونید اونم ببینید. بسیار زیباست بازار قدیم اصفهان، جایی که مسگری ها، طلا ها و صنایع دستی مختلف اصفهان قرار داره و این هم گچبری های مختلف عمارت عالی قاپوه که بسیار زیباست و در حال ترمیم و بازسازی هم هستن. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و تجربه قشنگی براتون شده باشه و این خواسته توی وجودتون شکل گرفته باشه که بخواین این مکان زیبا رو از نزدیک ببینید و انشاءالله خودتون برید از نزدیک تجربه کنید این زیبایی ها رو. جاهای بسیار زیاد و مختلفی داره اصفهان، همین میدون نقش جهان بسیار جای دیدنی و متفاوتی داره، مسجد شیخ لطف‌الله، مسجد امام، عمارت عالی قاپو و بازار قدیم اصفهان. و اگرم که دوست داشتید ممنون میشم لایک کنید، سابسکرایب کنید، چون این کارتون به من خیلی کمک میکنه به رشد من و امیدوارم که هر جا هستید شاد و سلامت و ثروتمند باشید. خداوند یار و نگهدارتون.